بسم الله الرحمن الرحیم. هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب و الشهاده هو الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین. بقیت الله المهدی روحی و ارواح العالمین له الفدا. بارالله با آنچه رضای تو بر آن است ما رو موفق بدار، از آنچه ناخوشنودی ما رو برحذر، در گذر عمر و باقی مانده عمر لحظه ای ما رو به خود وامگذار، عاقبت امور ما ختم به خیر بفرمایید. به پیشگاه مقدس مولا الموحدین امیر المؤمنین سلام الله علیه در صلوات رو تقدیم کنیم با یک صلوات بلند. خب امشب شب جمعه است، شب رحمت و مغفرت الهی. شب جمعه در رحمت بود باز، خوشا آن کس که دارد میل پرواز. این حدیث رو جا داره که تکرار هم روشه امشب عرضه بداریم. در شبهای جمعه فرشته ای از عرش الهی بر زمین نازل میشه و از طرف خداوند مردم رو مورد خطاب قرار میده. خطاب میکند که هل من تائب فاتوب الیه، آیا توبه کننده ای هست که من هم در او توبه کنم؟ میدونیم که خدای رحمان هم توبه میکنه. توبه بنده همیشه با اله میاد. تاب العبد الی الله. بنده از خطا به سوی خدا برمیگرده، میشه تاب العبد الی الله. توبوا الی الله. ما برمیگردیم از بیراهه به سوی خدا. توبه خداوند با الا میاد. تاب الله علی العبد. خداوند بر بنده توبه میکنه. توبه بنده بازگشت از خطاست. توبه خداوند بازگشت از غضب به رحمت. میگن هر توبه ما بین دو تا توبه خداست. اولا او زمینه توبه ما رو فراهم میکنه. در دعای علی حمزه داریم که اللهم توب علی حتی اتوب الیک. خدایا تو بر من توبه کن تا من بتوانم به سوی تو توبه کنم. در قرآن هم داره که ثم تاب الله علیهم لیتوبوا. خدا توبه کرد تا اونا توبه کنن. درباره جنگ حنین و اینهاست. یک توبه خداوند اینه که دل بنده رو به توبه میبره. ملائکه میان حرف میزنن با مؤمن، سخن میگن، به دل او الهام میکنن، دلش میره به توبه که از گناه برگرده. توبه دوم خداوند وقتی است که بنده توبه میکنه که او در آغوش رحمت بنده مؤمن رو فرا میگیره و توبه او رو میپذیره. تقریبا در پدر و مادر هم همینطوره. اگر قهری بین پدر و فرزند ایجاد بشه، پدر زمینه فراهم میکنه، چراغ سبز نشون میده، یه واسطه ای رو، یه کسی رو که بره فرزندش رو به عذرخواهی وادار کنه. این میشه توبه اول پدر. اگر او برگشت و توبه کرد، پدر رو مجدداً به او نظر لطف میکنه. پدر و مادر یه بارقه ای از لطف و رحمت الهی رو خدا تو وجودشون
خدمتتون قرار. در شب‌های جمعه خطاب میشه که هل من تائب فأتوب الیه، آیا هیچ توبه کننده ای هست که بیاد و من هم بر او توبه کنم؟ گاهی ممکنه که به خاطر خطاها و گناهان بنده نظر خداوند به قهر رفته باشه یا لطفش رو کم کرده باشه، ما ازش درخواست توبه میکنیم. اتفاقا یک عبارت از عبارات توبه هم همینه، استغفر الله و اسأله توبه. از خداوند طلب مغفرت میکنم و از او درخواست توبه میکنم، یعنی از او میخواهم که بر من توبه کنم، یعنی نظرش رو بر من برگردونه. حالا گاهی خدا توبه میکنه، گناه رو میبخشه، گاهی توبه میکنه، مصیبتی رو به خاطر گناه بوده برمیداره. گاهی در بعضی از احکام تخفیف حکم داره، میگه خدا بر شما توبه کرد، دید این کار بر شما سنگینه، تا علیکم، بر شما توبه کرد، حکم رو برای شما تخفیف داد که در حکم توبه خیلی در حکم روزه همینطوره. ابتداءً مسلمان ها یک بار در شبانه روز باید غذا می‌خوردن، دم مکرم. در جنگ احزاب یکی از رزمندگان اسلام که خندق می‌کندند و خسته بود خوابش برد و شب رو دیگه نتونست غذا بخوره، باز فردا هم روزه گرفت، حالش بد شد دیگه، حکم تخفیف پیدا کرد. البته قرآن کریم دلیل دیگری رو میاره که خدا میدونست که بعضی از شماها در شبهای روزه به بعضی از مبتلات میپردازید، خدا بر شما توبه کرد، حکم و تخفیف داد، حالا تا اذان صبح میتوانید بخورید و بیاشید. به هر حال توبه خداوند مقدمه بر توبه ماست. هل من تائب فأتوب الیه، در شب‌های جمعه خدا به دل بندگان مؤمن میاندازه که استغفار کنند و اگر توبه کردن خداوند توبه دومش رو انجام میده. هل من مستغفر فاغفر له، آیا کسی هست بیاد طلب آمرزش کنه من او رو بیامرزم؟ هل من صاحب حاجت فاجیب دعوته، حاجتمندی هست که امشب که شب رحمت ماست به در خانه ما بیاد و من حاجت او را برآورده کنم؟ بعد این فرشته جمله دیگه میگه یا طالب الخیر فاقبل، ای کسی که دنبال خیری، دنبال ذخیره آخرتی، امشب شب جمعه است، شبشه، رو بیار، شب ذکر، شب دعاست، شب توجه. و یا طالب الشر فاقصر، ای کسی که دنبال گناهی، دنبال شری، امشب کوتاه بیار، امشب شب جمعه است و شب رحمت خداست، شبی نیست که بخوای شما دنبال گناه باشی. خلاصه کوتاه، امشب و کوتاه. خب یه صلوات بخونیم. بحث دو شب گذشته این بود که ما مروری داشته باشیم بر تعدادی از خطابهای خدای رحمان در قرآن به مؤمنان. یک آیه رو بحث کردیم، آیه 103 سوره آل عمران. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا و انتم مسلمون، ای اهل ایمان تقوای الهی را پیشه کنید، حق تقوای او را، خدا را نگه دارید آنچنان که او سزاوار است و مبادا بمیرید و دنیا را ترک کنید مگر در حال مسلم بودن
بودن و تسلیم خدا بودن. امشب آیه دیگری رو عرض میکنیم، باز با همین عبارت، آیه 28 سوره حدید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و آمنوا برسوله. ای اهل ایمان، تقوای الهی پیشه کنید و به رسول الله ایمان بیاورید. اگر شما چنین کردید یؤتکم کفلین من رحمته، خداوند 2 بهره از رحمتش رو به شما عطا میکنه، هم رحمت دنیایی و هم رحمت آخرتی. یکی از معانی که شده همینه. و یجعل لکم نورا تمشون بهی و یغفر لکم، نوری برای شما قرار میدهد که با آن نور راه میروید و شما را میآمرزد. والله غفور رحیم، خداوند آمرزنده است مهربان. آیه 28 سوره حدید عرض کردیم، حدود 6 آیه با یک تعبیر تا 8 آیه بعد از خطاب یا ایها الذین آمنوا میگن اتقوا الله. اینجا خداوند 2 تا خطاب میکنه. اولا این 2 تا دستورالعمل میده. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، خدا را نگه دارید، تقوای الهی رو پیشه کنید، جانب خدا را نگه دارید. و آمنوا به رسولهی، به رسول او ایمان بیاورید. خب به رسول او که ایمان داریم، خود خطاب اینه که یا ایها الذین آمنوا، خطاب یا ایها الذین آمنوا به مسلمان هاست. خب اگر این خطاب شده پس ما ایمان به رسول الله داریم، ولی میگن اتقوا الله و آمنوا به رسوله، به رسول خدا ایمان بیاورید. این معلوم میشه یه ایمان خاصی است، غیر از اینکه شما پیامبر رو به رسالت قبول کردید. یه معنای این سخن اینه که به دستورات پیغمبر ایمان بیاورید. رسول خدا از طرف خداوند هرچه که خیر بوده برای شما حلال کرده، هرچه بد بوده گفته حرام. یحل لهم الطیبات و یحرم علیهم الخبائث، هرچه طیب بوده فرمودن حلال، هرچه خبیث بوده گفتن حرام. پس در هر حکمی که از رسول الله صادر شده، یا ما رو به سوی خیری دعوت میکنن یا از شری برحذر میکنن. اگر این باورمون بشه وقت احکام پیغمبر اکرم رو راحت تر عمل میکنیم. اتقوا الله و آمنوا به رسوله. شأن انسان مسلمان این نیست که در حکم رسول خدا شک بکنه یا دنبال دلیلش بگرده. بله اجمالاً ما می‌دانیم که احکام خداوند حکیمانه است. برای اجرا همین مقدار برای ما کافی است. صلوات یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و آمنوا برسوله. اگر شما این کار رو انجام دادید، یعنی باورتون شد پیغمبر اکرم. البته یه معناش هم این میشه که به فرامینی که بعدها پیغمبر اکرم میده ایمان بیارید. بعضی از جاها قرآن کریم معیت با رسول الله رو مطرح میکنه. مثلا در سوره فرقان از آیه 27 تا 31 بحثی رو قرآن درباره روز قیامت مطرح میکنه. میگه و یوم یعض الظالم علی یدیه، در روز قیامت
ظالم انگشت حسرت به دندان می‌گزد. یقول یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا. میگوید ای کاش من با پیامبر اکرم راهم رو انتخاب کرده بودم. مسلمانی بوده که راهش رو از رسول الله جدا کرده. حالا ببینید با چی تطبیق میکنه. و یوم یعز الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. کاش من راهم از پیغمبر جدا نمی کردم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای وای بر من، کاش من فلانی را خلیل خودم نمی گرفتم. که فلانی رو در روایات ما به قاسبان خلافت تعبیر کردن. یا صلوات خدمتتون می‌کنم. سلام علیکم. ای کاش من فلانی رو خلیل یعنی دل سپرده فلانی نمی شدم. لقد اضلنی عن الذکر بعد از جاءنی. او مرا از ذکر منحرف کرد بعد از آنی که ذکر خدا به سوی من اومده بود. قرآن تو دامن من بود. امیرالمؤمنین که حقیقت قرآن هست در دامن من. این اومد منو منحرف کرد. و کان الشیطان للانسان خذولا. البته شیطان انسان رو به خذلان میکشونه. یه جمله هم بعد پیغمبر اکرم میگه و قال رسول، که اینا کاملا در پی هم دیگه است این آیات. و قال رسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. خدایا قوم من این قرآن رو مهجور قرار دادن. یعنی یه جریانی اتفاق افتاده، یه کسی پیدا شده مردم رو از دامن پیغمبر جدا کرده که اینا روز قیامت پشیمون میشن و اینا رو به گمراهی انداخته. میگه لقد اضلنی عن الذکر بعد از جاءنی و کان الشیطان للانسان خذولا. و این فعلانی خلاصه تو خط شیطان هم حرکت کرده. قوم پیغمبر رو از پیغمبر جدا کرده. پیغمبر اکرم هم شکوه میکنه که خدایا قوم من قرآن رو مهجور قرار دادن، خطشون رو جدا کردن. قوم پیغمبر کیانن؟ ما امت پیغمبر اکرم هستیم. قوم پیغمبر اونایی بودن که همزبان او بودن در زمان او، همون اصحاب. و ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. ما هیچ پیغمبری رو نفرستادیم مگر به زبان قومش، نه به زبان امتش. امت پیغمبر اکرم تمام مردم دنیا هستن، از زمان بعثت تا آخر دنیا. مردم آفریقا، آسیا، اروپا، استرالیا، آمریکا، همه اینا، این 5 قاره تماما امت پیغمبر اکرمن، چه بدانن چه ندانن. امام زمان علیه السلام هم که میان اسلام رو در همه دنیا منتشر میکنن، در امت پیغمبر اکرم، خارج از امت او نیست. پس همه اینا امت پیغمبرن. ولی آیا همه اینا قوم پیغمبرن؟ نه. قوم او همون کسانی بودن که هم زبانش بودن، همونایی که اطرافش بودن. این آیه رو معمولاً به این معنا میگیرن که امت پیغمبر حتی تو ترجمه ها هم گاهی به امت ترجمه میکنن، نه قوم با امت فرق میکنن. قوم پیغمبر قرآن رو مهجور قرار دادن کیا؟ همون اصحابی که اطرافش بودن، همون اصحابی که میگن عادل بودن همشون. مگه میشه همشون عادل باشه؟ توی اصحاب پیغمبر اکرم عده‌ای منافق بودن. اصحاب یعنی هم صحبتان، اونایی که درس پیغمبر میامدن، اونایی که قرآن میگه اذا جاءک المنافقون قالوا
نشهد انک لرسول الله. منافقین میان پدرو میگن ما شهادت میدیم تو رسول اللهی والله یعلم انک لرسول. خدا میدونه تو رسول اللهی والله یشهد ان المنافقین لکاذبون. خدا شهادت میده که منافقین دروغ میگن تو، یعنی ایمان ندارن، دروغی میگن تو رسول الله. پس یه عده از اصحاب منافق بودن، مگه میشه همه اصحاب رو بگیم عادل بودن؟ بعدم حدیثی جعل شده که اصحابی کن نجوم به ایه مقتدیتم اهتدیتم. اصحاب من مثل ستارگانند، به هر کدام اقتدا کنید هدایت میشید. و تو این اصحاب خیلی ها بودن که رو در روی رسول خدا ایستادن، خیلی ها راه پیغمبر رو منحرف کردن. خلاصه پیغمبر اکرم از قومش شکایت میکنه، نه از امت. نمیدونم من امت اسلامی قرآن رو مهجور قرار دادن یا نه، اما در اصل این آیه رو نمیگه که امت قرآن رو مهجور قرار دادن. پیغمبر اکرم از قومشون شکایت میکنه. بعد یک مطلبی رو هم خداوند میفرماید که وکذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین. تنها پیغمبر اسلام نیست که ما یه دشمنی کنار دست او قرار دادیم که قوم او رو منحرف میکنه. ما برای هر پیغمبر یه دشمنی کنار دستش قرار دادیم. این برنامه ماست. چرا؟ برای که امتحان جدی باشه. و کفا بربک هادیا و نصیرا. برای هدایت، برای پروردگار تو کافی است که او هادی و یاور کسی است که بخواد هدایت بشه. او هدایت میکنه، اما خداوند در کنار پیامبر به یک کسی میدان میده که یه راه انحرافی ایجاد کنه که مردم امتحان بشن. در کنار دست موسی بن عمران سامری رو قرار داد، در کنار دست عیسی بن مریم سلام الله علیهما میگن یهودای از خرجوتی بود. و همینطور هر نبی و کذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین. گاهی بعضیا مثلا میگن خب خدا چرا به مخالفان امیرالمومنین علیه السلام میدان داد؟ خب این برنامه الهی است. ولی بر رفع خستگی داستانی به اصطلاح لطیفه ای رو نقل میکنه. میگفتن که این بنده خدایی هرچی میرفت دنبال رزق و روزی براش کاری فراهم نمیشه، شب دست خالی میومد. یه شب خانومش بهش گفت که امروز اگه نرفتی سر کار پول نیاوردی نیاره رو باز نمیکنه. این بیچاره هم مضطرب همینطور میگشت تا بی اختیار از شهر خارج شد. یه دفعه یه درویشی رو دید. درویش‌های قدیم ابهتی داشتن، یال و کوفاری، و این ترسید و نگاه کرد. یه تک درختی بود، رفت بالای تک درخت که یه رد شو اونم بیاد بره. درویش هم اتفاقا اومد زیر این تک درخت اتراف، خستگیشو گرفت، غذاشو خورد و نمیدونم چاییش هم خورد. از گله های لب جوب 3 تا مجسمه ساخت. نامگذاری کرد. اولی رو گفت خدا، دومی رو گفت علی سلام الله علیه، سومی رو یکی از خلفا. بعد اول اومد سراغ او، بهش گفت که تو خودت عید قدیر بیعت کردی، دانسته تو مخالفت کردی، چنین قصد کردی و تو محکوم به مرگی. او رو کشت. اومد سراغ امیرالمومنین علیه السلام، گفت همونی نبودی که در قلعه خیبر رو کندی؟ یعنی زورت به این فلانی نمیرسیده، پس معلوم میشه که تو خودت هم مقصری، نعوذ بالله، کوتاه اومدی. حضرت رو هم کشت. اومد سراغ خدا، گفت اگر علی رو آفریدی با فلانی چی کاره بود؟ او رو چرا آفریدی؟ خواست خدا رو بکشه، از بالای درخت بی اختیار گفت خدا رو نکش. درویش خیال کرده سروش غیبی بیهوش شد افتاد. اینم اومد پایین که فرار کنه، دید تو جبه او یه سکه هایی هست.
سکه ها رو در آورد خونه تقدیم همسرش کرد. خانمش گفت من نگفتم از تو حرکت خدا برکت. گفت نه بابا مسئله بالاتر از این هاست، این خونبه های خداست، میخواستم خدا رو بکشن من نذاشتم. حالا به هر حال این یه منطقه خدا چرا این کار کرد؟ این برنامه الهی است. حالا در این آیات نشون میده که یه کسی پیدا میشه، ببینید یه فلانی میاد یه خط انحرافی ایجاد میکنه، مردم رو از قوم پیغمبر رو از پیغمبر جدا میکنه. حالا ببینید در تاریخ چطوری تطبیق میشه، هیچ شرح و توضیح خیلی نمیخواد. البته روایات ما دقیقا همین رو گفتن. بالاخره بعدم پیغمبر اکرم روز قیامت از قومش شکوه میکنه و این فلانی دشمن پیغمبره، چون قرآن میگه و کذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین. دیشب یا پریشب رو درس کردم بحثای امامت و ولایت در قرآن یک کمی استطار شده. بعد که اشاراتی در روایات میشه دقت میشه میبینیم مثلا غیر از این دقیقا قرآن داره یه جریانی رو نقل میکنه که یه کسی پیدا شده قوم پیغمبر اکرم رو به انحراف کشونده، راهش راه شیطانی بوده، چون میگه وکانش شیطان للانسان خذولا، و این اومده قوم پیغمبر رو به انحراف کشونده. روز قیامت هم پیغمبر اکرم شکوه میکنه، خدا هم میگه تعجب نکنید ما برای همه پیغمبران یه دشمنی گذاشتیم، پس این فلانی دشمن پیغمبر بود. چند تا آیه رو پشت سر هم عنایت بفرمایید. یه ماجرای تاریخی رو تو این آیات قرآن به تصویر کشیده واقعا. اگه کسی دقت کنه معلوم میشه جریان چیه، خیلی روشن. خب یه صلوات اتفاقا در بعضی روایات این آیه رو که خوندیم این گونه معنا کردن: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و آمنوا برسوله. شما تقوا پیشه کنید، به رسول خدا ایمان بیارید، راهتون از پیغمبر جدا نکنید تا آخر. بعضی روایات تعبیر به امامت کردن که شما تا آخر دنبال پیغمبر باشید. یجعل لکم نورا ای اماما یأتمون بهی. اگر شما راهتون از پیغمبر جدا نکنید دنبال امامی میرید که او شما رو به نورانیت میبره. اما حالا رو خود ظاهر آیه یکمی دقت کنید. ای اهل ایمان، به خدا تقوای الهی پیشه کنید، به رسول الله ایمان بیاورید. چند تا کار خدا درباره شما انجام میده. اولا یعطکم کفلین من رحمت. خدا 2 بهره از رحمتش رو به شما میده، هم رحمت در دنیا هم رحمت در آخرت. این نتیجه اولش. یعنی اگر شما متقی بودید، اگر پای احکام رسول الله ایستادید، اول نصیب شما در خود دنیاست. خداوند در دنیا رحمتش رو بر متقین نازل میکنه، شک نکنه. ما اگر پای خدا وایسیم از نظر دنیا هم بهره میبریم. یک آیه و 2 آیه، یه روایت و 2 روایت نیست، خیلی فراوانی. همین هست زهرا سلام الله علیها فرمودن من اسعد الی الله خالص عبادته. اگر کسی عبادت خالص خودش رو به سوی خدا بالا بفرسته، احبط الله الیه افضل مصلحته. خداوند بهترین مصلحت او هر چی باشه برش نازل میکنه. اگه مصلحتش در ثروت باشه ثروتمندش میکنه. اینا در احادیث متعدده داره. اگر نباشه اونی که مصلحت اوست براش پیش میره، هر چی خیر او باشه. از امیرالمومنین علیه السلام در روایت دیگری نقل شده من اصلح سریرته اصلح الله علانیته. اگر کسی باطنش رو اصلاح کنه خدا ظاهرش رو اصلاح میکنه. خیلی نیازی نیست به فکر ظاهر رو میباشیم. باطن ما درست بشه خدا ظاهر ما رو درست میکنه. میبینیم هم آدمانی
اهل فضیلت و تقوا، خدا یه جوری معرفیشون میکنه، نورانیتی بهشون میده، مشخص میشه. و من اصلح فیما بینه و بین الله، اگر کسی امور بین خودش و خدا رو اصلاح کنه، اصلح الله فیما بینه و بین الناس، خداوند بین او و مردم رو اصلاح میکنه، روابطش رو خدا کمکش میکنه، درست میشه. و من اصلح امر آخرته، اگر کسی امر آخرتش رو اصلاح کنه، اصلح الله امر دنیا، خداوند امور دنیاش رو اصلاح میکنه. اینا رو ما گاهی دیدیم تو قصه هایی که شنیدیم، توی خاطره هایی که گاهی دوستان نقل کردن، واقعا همینه. یه دوستی داشتیم در سفر حج، حالا خلاصه عرض میکنم وقتی من تمام، میگفت مگه سال 62 با هم حج بود، چند 30 ساله پیش. بعد میگفت که من یه مغازه رنگ، آدم خیلی متقی بود، خدمه کاروان اومده بود. میگفت که توی کاشون ما رنگرزی داشتیم، یه مغازه داشتیم، با یه نفر شریک بودیم، ماهی 2000 تومان اجاره میدادیم. مهلتش تمام شد، صاحب ملک مغازه‌ش رو طلب کرد. رفیق ما گفت نه بابا ما اینجا حق آب و گل داریم. بهش گفتن ما که سرقفلی ندادیم، ما شنیدیم که اگه آدم از حرام بگذره، اونی که روزیش باشه خدا از حلال بهش میده، من نمیمونم توی این مغازه با نارضایتیه. گفت من رفتم و عموم، گفت چیزی نگذشت، یه باقی نزدیک شهر به ما اجاره دادن، با ما 1000 تومان همون سرمال اجاره بود. اتاقی داشت و استخری داشت که از کار رنگرزی خسته می‌شدیم، می‌رفتیم شنا، خیلی راحت بود برامون. دیگه هرچی هم بود و دم می‌کردیم مشکلی نه. و کار ما گرفت حسابی، خیلی بیش از اون که اونجا باشه. بعدها من دیدمش، گفتم چیکار کردی؟ گفت اون باغ رو صاحب باغ پیرمردی بود و من گفت که این رو از من بخر، خریدم، پولشو نگرفت. گفت باشه هر وقت از دنیا رفتم خرج کارای من تو امین من هست. بعد گفت آدم مثلا چند برابر شد توی فرصت کوتاه. حالا میخوام ارز کنم خاطره هایی که از خود همین دیگه از دوستانمون میشنویم، این احادیث رو عملا تأیید میکنه که اگر کسی امر آخرتش رو اصلاح کنه، خدا امر دنیای او رو اصلاح کنه. و من اصلح فیما بینه و بین الله اصلح الله فیما بینه و بین الناس. خب این یه نتیجه، یعطکم کفلین من رحمته، اگر شما متقی باشید و به رسول الله ایمان بیارید، باورتون بشه حرفای او، خداوند 2 بهره از رحمتش رو به شما عطا میکنه. دوم، و یجعل لکم نورا تمشون به، نوری در قلب شما قرار میدهد که با اون نور راه میرید. و یغفر لکم، بعدش هم شما رو میآمرزه. خدا به شما در قبال تقوا و اجرای احکام رسول الله نور قلب عطا میکنه. تنها این آیه نیست، و من یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام فهو علی نور من ربه. اگر خدا کسی رو بخواد خیر بهش برسونه، بخواد هدایتش کنه، سینه او رو برای اسلام گشاده میکنه و او در نوری از پروردگارش خواهد بود. یعنی قلب او رو جایگاه نور الهی میکنه. در روایات هم فراوان در این زمینه بحث داریم. اگر انسان کاری بکنه که خدا تصمیم بگیره به او خیر برسونه، اذا اراد الله بعبد خیرا، اگه خدا بخواد به بنده‌ای لطف کنه، فقهه فی الدین و الهمه الیقین، او رو در دین فهیم میکنه که مسائل دینی رو بفهمه، قرآن رو بفهمه، احادیث رو متوجه بشه. فقیه دین، فقیه یعنی فهیم. و
و الهمه الیقین، خداوند یقین را به قلب او الهام میکنه. شما اگر متقی باشید و به رسول الله ایمان بیارید، دیگه الان تو این به خصوص در این بلاد و این سرزمین کسانی رو که در مسیر تقوا ثابت قدم میمونن خدا خیلی دوست داره و وقتی که خداوند به بنده خودش عنایت داشت او رو دست خالی نمیذاره، چنان نور قلبی به او عطا میکنه که به همه دنیا با چشم کوچکی نگاه میکنه. اگه اون نور رو بهش بده دیگه نگران هیچ امری نیست، خدا را حامی خودش میبینه، امورش رو به خدا واگذار میکنه. در اون حدیث معراج هست که اگر بنده‌ای به یقین برسه، بحث روزه است که روزه موجب کم سخنی و کم خوراکی میشه و اگر به اصطلاح تور صلح حکمت، بعد حکمت در قلبش به وجود میاد و تور صلح حکمت الیقین موجب میشه که یقین در قلب او پدیدار بشه. فاذا استیقن العبد لا یبالی کیف اصبح بعسر ام بیسر. چنان نور یقین رو در قلب مؤمن خداوند ایجاد میکنه که دیگه براش مهم نیست در آسایش به سر ببره یا در سختی، هر دو رو زیبا میبینه و از هر دو راضی و خوش میبینه. خب یه سلامت انشاءالله بخواهیم به این مرحله برسیم که خداوند نور قلب به ما عطا بکنه. دو چیز رو از ما خواستن: تقوای الهی یعنی محور زندگی ما خدا باشه، بعدم ایمان به رسول الله و طبیعتاً به ائمه خدا، یعنی اون چه که اونا گفتن آدم باورش بشه که خیره، باورمون بشه که احکام خدا نورانی است انشاءالله. خب من دیگه وقت تمومه. دو سه تا سوال از سوالایی که شده بود حالا امشب شاید برسیم بهش بپردازیم. اگر یک سوال گفتن که درباره حضرت عیسی سلام الله علیه که آیا حضرت عیسی به صلیب کشیده شد؟ دیگه این ایام هم ایام ولادت حضرت عیسی ابن مریم علی نبینا و آله و علیه السلام. بالاخره انبیای الهی رو ما بزرگ می‌داریم و نام و یاد اونها رو هم گرامی می‌داریم. بالاخره حالا به یه معنا حضرت عیسی ابن مریم پیامبر مورد احترام ماست و مورد احترام قرآن کریم. سوال شد که حضرت عیسی آیا به صلیب کشیده شد؟ یهودی‌ها اون طایفه‌ای که دشمنی می‌کردند و به قصد قتل او خواستن او رو به صلیب کشن، فکر کردن این اتفاق افتاده. میگن یهودای از خریوتی رو به شکل او در آمده بود یا خداوند کاری کرد که امر بر اینها مشتبه بشه، دیگری رو به جای حضرت عیسی به دار زدن. متن قرآن این هست که و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم، امر بر اینها مشتبه شد، نه او را کشتند و نه به دار زدند، بل رفعه الله الیه، بلکه خداوند حضرت عیسی ابن مریم رو به سوی خودش بالا برد. حضرت عیسی ابن مریم به آسمان رفتن. در روایات ما هم روایاتی که در منابع روایی اهل بیت هست و هم در روایات اهل تسنن داره که حضرت عیسی برمیگردن. در صحیح بخاری این روایت از پیغمبر اکرم نقل شده: کیف بکم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم، که
بالاترین کتاب حدیثی اهل تسننه. در چه حالی خواهید بود زمانی که حضرت عیسی ابن مریم در بین شما نازل شود ولی او برای شما امامت و پیشوایی نمی کند، امام شما از خود شماست. در روایات شیعه این مطلب رو نقل کردن و اضافه کردن که حضرت عیسی پشت سر امام زمان علیه السلام نماز جماعت می کند. سوال دومی درباره آیه میثاق شده. در آیه میثاق داره که و اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم ذریتهم. در زمانی خداوند ذریه بنی آدم رو از پشت‌های اونها برگرفت، در حضور فرا خواند و اشهدهم علی انفسهم، آنها را بر خودشان شاهد گردانید. بعد بهشون خطاب کرد الست بربکم، نه این است که من پروردگار شمایم؟ قالوا بلی شهدنا، گفتن چرا، ما شهود کردیم. شهد به معنای دیدن، اشهد یعنی به دیدار آوردن، بینا ساختن. اشهدهم علی انفسهم به نظر بنده معناش اینه که یعنی اینا رو بر خودشون بینا کرد، خودشون رو شهود کردن، یک شهود نفسانی بهشون داد. نتیجه یعنی در حقیقت عارف به خودشون شدن، خودشون رو دیدن. نتیجه معرفت نفس معرفت رب، من عرف نفسه عرف رب. خب به چه معنا خودشون رو دیدن؟ فقر ذاتی خودشون رو خدا بهشون نشون داد. نگاه کردن دیدن هیچی از خودشون ندارن. شما نور چراغ رو در نظر بگیرید، ارتباط این نور با منبع مبدل ارتباط وجودیه. یعنی اگر رابطه قطع بشه نوری نیست، دائما لحظه به لحظه نور به او افاضه میشه. خود چراغ اینطور نیست، اگر رابطش قطع بشه چراغ وجود داره، خاموش میشه، کمالش رو دست میده. اما نور چراغ رابطش رابطه وجودیه، یعنی وجودش نیازمنده به منبع مولده. این مثال. حالا ما نسبت به خداوند کدوم حالت رو داریم؟ حالت چراغ رو یا نور چراغ؟ نور چراغ یعنی وجود ما مال او هست. اگر او لحظه به لحظه نگاه وجودی به ما نکنه ما نخواهیم بود. حالا این رو اگر نشون بدن، اگه به نور چراغ بفهمن، نشونش بدن، ببینه خودش رو که هیچی از خودش نداره، و وقت منبع مولد رو میشناسه. من عرف نفسه عرف ربه. اگر کسی بیابه که هیچی از خودش نداره، پروردگار خودش رو مییابد. این معرفت رو در اون عالم زر خداوند به ما عنایت کرد. نتیجهش این شد که ما عارف به نفس شدیم و عارف به خدا شدیم. روایات متعددی در ذیل این آیه است که بقیت المعرفه و نصر الموقف و سیذکرونه، مردم این معرفتی که اونجا بهشون داده شد تو وجودشون باقی مونده. این فطرت توحیدی و معرفت به خدا تو وجود تک تک انسان ها هست. منتها باید توجه بشه تا آدم بیا به برو. انبیا اومدن که حجاب ها رو کنار بزنن، ما رو به اون فطرتمون مجدداً برسونن. نماز هنرش اینه، وقتی که ما به نماز میستیم از او برم ارتباط برقرار میشه. طبق حدیثی که دیشب گفتیم، اون حالت یافت فطری خدا در ما زنده میشه. اون معرفتی که تو وجود ما هست بارز میشه. او در او خدا رو میبینیم، با او سخن میگیم،
همه ما این تجربه رو کم و بیش داریم. در مواقعی که ارتباط جدی برقرار شده، نزدیک با خدا سخن گفتیم، در اون لحظه هیچ چیز به اندازه خدا نزدیک نبود و دریافت از هیچ چیز اون اندازه نبوده. پدر، مادر، برادر، خواهر، فرزند، همسر اصلا قابل مقایسه نیست. چنان ارتباطی برقرار میشه. این معرفت تو وجود ما هست. بقیت المعرفت، روایت امام صادق علیه السلام، و نسل موقف، این معرفت باقی است. مردم اون موقف رو فراموش کردن و سیذکرونه، موقف رو هم به زودی به یاد میارن. بعد از مرگ و در قیامت ما اون موقف رو خواهیم دید. یعنی میبینیم که یه روزی در برابر خدا ما حقایق رو دیدیم، اعتراف کردیم، گفتیم بلا شهدنا، خدایا ربوبیت تو رو شهود کردیم و دیدیم. بنابراین اون چه که در ما مونده آثار این اتفاقی است که در اون عالم افتاده، گرچه ما الان موقف رو فراموش کردیم. یه سوال یه شب درباره سوره تحریم بحث کردیم. سوالی شده، حالا اون تو یکم طول میکشه. این سوالای امشب ببینیم شاید کوتاه‌تر باشه. هست لطفاً درباره وحدت بین شیعه و سنی نظرتان رو بگید. آیا اصلاً وحدت با اهل سنت الزامی است؟ وحدت به معنای وحدت جامعه اسلامی، اون چه که ائمه خدا علیهم السلام از ما میخواستن این بود که هماهنگ باشیم با جامعه اسلامی. دستور میدادن به نماز اینها حاضر بشید، باهاشون نماز بخونید. توی روایات جدی از ما خواستن. حتی تو بعض روایات گفتن که خداوند ثوابی به شما میده مثل کسی که پشت سر پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه نماز بخونه. و به همین خاطر گفتن که اهل تقیه باشید. تقیه یعنی چی؟ یعنی شما نسبت به قاسبان خلافت یه بغض و کینه ای دارید. این رو در برابر برادران و خواهران اهل تسنن که اعتقاد به اینا دارن لازم نیست نشون بدید. بالاخره برای اونا جز مقدساتشونه. با اونا منطقاً وارد بحث بشید، گفتگو کنید. و جادلهم باللتی هی احسن، ادعو الی ربک بالحکمت، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت و الموعظة الحسنه و جادلهم باللتی هی احسن. وقتی خواستید گفتگو کنید با جدال احسن باشید. اهانت لازم نیست. حتی قرآن میگه که بت‌های مشرکان رو بدگویی نکنید. ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله عدوا بغیر علم. به بت‌های اینا بد نگید. اینا میان جاهلانه به خدا بد میگن. نعوذ بالله. مقدسات یک قومه باید مراقب باشیم که در برابر اونا از ما اهانتی و به اصطلاح جسارتی چیزی سر نزنه. البته این به این معنا نیست که حرف حق بیان نشه. به این معنا نیست که اگر بحثی پیش اومد ما بحث هم نکنیم. چرا؟ خیلی وقتا بحث ها و گفتگوهای منتها محترمانه میتونیم داشته باشیم بدون اینکه درش اهانتی و چیزی باشه. ولی خب باید بدونیم به مقدسات قومی نمیشه اهانت کرد. در برابرشون ما بخواد حرفی بزنیم که اینا طبیعتاً بین ما و اونا فاصله میاندازه، بین اونا و اهل بیت بیشتر فاصله میاندازه. ما اگر برخورد مناسبی داشته باشیم، اونا اگر شیعه نیان بشن، نگاهشون به تشیع و نگاهشون به اهل بیت بهتر میشه. منتها گاهی این امر باعث میشه که بعضیا پرهیز میکنن از بیان حقایق. حقایق رو نمیشه
بیان نکرد. خصوصا مثلا ما به فرزندانمون آیا میشه امامت رو نیاموزیم؟ آیا میشه بقای تاریخ اسلام رو نگیم؟ میشه نگیم چه بلایی به سر اسلام اومد و چه کردن؟ خب این اتفاقات اینا رو ما باید برای فرزندانمون باید آموزش بدیم. در برخورد با اونها هم اگر لازم شد جدال احسن و برخورد محترمانه داشته باشیم. اگر هم اقتضا نبود با هم زندگی مسالمت‌آمیز داشته باشیم. ما اونا بالاخره زندگی میکنیم. اصحاب ائمه خدا همیشه در اقلیت بودن، با اهل سنت زندگی میکردن. اگر میخواستن جور دیگه زندگی کنن اصلا همه امور براشون سخت میشد. به اضافه اینکه تقیه مداراتی رو هم مطرح کردن، گفتن ما بالاخره باید با اینا کنار بیاییم. اینا جامعه اسلامی هستند، به خصوص موقعی که همه کفر جهانی بسیج شده برای کوبیدن اسلام. ولی در این حال به بیان حقایق هم باید بپردازیم، ولی خیلی با احترام و با حفظ شؤون به اصطلاح بحث و جدل. خب درباره سوره تحریم نمیدونم من چقدر فرصت داشته باشیم، چون بعد یعنی بی‌حجابی تقیه است. احسن بدونش یعنی شما چشمت مثلا به اون شخص به انسانه نه به خدا. اگر بخواید من درست برداشت کردم. بله همین شما جواب گفتیم بدون شک. ببینید اینجا بی‌حجابی تقیه نیست. تقیه جایی است که یا مخاطره‌ای در بین باشه یا مدارایی در باب اعتقادات به اصطلاح طرف مقابل. اینجا که میگن آزادی در اندیشه است دیگه، لااقل از همین حرف اینا ما باید خوب استفاده کنیم. بگیم مگر خود شما آزادی انسان رو در مقدساتش در معتقداتش براش احترام قائل نیستید؟ خب منم یه نفر انسانم، به اسلام پایبندم و به احکام دین خودم، چرا رو بد میدونیم؟ با نگاه شما من دارم کار خوبی انجام میدم. بنابراین ما اینجا واقعیت هم همینه که من گاهی پرسجو میکنم ببینم مثلا حجاب برای خواهران مشکل ایجاد میکنه. نوعا میگن اینطور نیست، جز در یه موارد خیلی خاصی. اینجا حجاب نه تنها تقیه نیست، ببخشید بی‌حجابی، بلکه از اون برای قضیه حجاب اینجا یه پرچم اسلامه. اگر ما خیلی با افتخار حکم خدا رو اجرا کنیم، نه با شرمساری، مشکل کار اینه که گاهی وقتا من حکم خدا رو اجرا میکنم، به کسی میرسم که او مثلا دین من رو قبول نداره، خجالت میکشم. نه، ما باید به احکام خدا افتخار کنیم. مگر اعتقاد ما این نیست که بالاترین تفکر توحیدیه؟ مگر اعتقاد ما این نیست که بالاترین حکم احکام خداست؟ اساس چیه ناراحتی؟ اگر دشواری پیش بیاد با آدم باید چاره کنه، ولی خجالت کشیدن نداره. ما باید افتخار کنیم به اجرای احکام خدا. اگر با افتخار در محیط کار، در محیط دانشگاه خانم‌های مسلمان حضور پیدا کنن، هر کدومشون یه پرچم اسلام. منتها دو تا نکته است. یکی این که اگر ما پرچم اسلام شدیم وظیفه ما سنگین میشه. بعد رفتار ما هم رفتاری باشه که اسلام رو نشون بده. غیر از این باشه تغییر سو میشه.
و بعدم با افتخار باید این کار رو انجام بدیم. اگر هم پرسیدن خیلی با افتخار بیان میکنیم این دین من هست، اعتقادات من هست، من به اعتقاداتم پایبندم و بنا دارم عمل میکنم. و معمولا این کسانی که قرص و قاطع بودن خیلی زود مورد قبول واقع شدن، مقبولیت پیدا کردن. بنابراین نسبت به حجاب ما نمیتونیم بگیم باید همرنگ اونا بشیم. در بحث اعتقادات و مقدسات بله، اگر فرض کنید شما با یک بت پرستی هم مواجه شدید که بعضی از اقوام هستن، اهانت ما نمیتونیم کنیم به مقدساتشون، ولی معناش هم نیست که من به رنگ رو در بیام. ما راه خودمون رو میریم با افتخار، ولی به مقدسات دیگران اهانت نمی کنیم. طبیعیه اینه، وگرنه اجرای احکام خدا برای ما یک فرصت، اونم در این سرزمین. به همین خاطر بانوانی که گاهی یه خود با زحمت حجابشون رو رعایت میکنن تو محیط کار تا بتونن جا بندازن خودشون رو و تثبیت کنن، اینا اجر مضاعف در نزد خدا دارن. هرچه آدم در راه خدا زحمت بیشتری رو متحمل بشه، عنایت خدا بر او بیشتر خواهد بود. خیلی هم لازم نیست بپرسیم چرا، فرمان خداست ما اجرا میکنیم. از ما پرسیدن چرا، میگیم من دستور خدا رو اجرا میکنم. این بالاترین جوابه، لازم نیست خیلی هم فلسفه براشون بگیم. حالا اگه پیش اومد دادن دلیلش هم میگه، اما ما خود ما به چه انگیزه‌ای عمل میکنیم؟ به خاطر اون مصلحتش نیست، به خاطر که حکم خداست داریم اجرا میکنیم. حکم خدا رو ما باید انجام بدیم. ابراهیم خلیل فرمان ذبح فرزندش رو بهش گفتن چرا قرآن این داستان‌ها رو میاره؟ گفت که یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. اسماعیل تسلیم شد، پدر هم تسلیم شد. حالا ما میخوایم در اجرای حکم خدا یکم به زحمت بیفتیم. خب بالاخره بهشت خدا ارزون میفروشه، اما مجانی هم نیست دیگه، یکمی هم زحمت میخواد در دنیا. خب من به نظرم میاد سوره تحریم رو میگذاریم، انشاءالله فردا شب دربارش بحث میکنیم که یه فرصت بیشتری باشه. آیا خواندن حمد سوره در نماز عشا و نماز صبح با صدای بلند برای آقایان اجباری است؟ حالا اجباری نمیدونم، کلمه اجباری هم واجبه بعد، و اگر چی باشه نماز رو باطل میکنه یا نه؟ حتی اگر یک کلمه، اگر سهوا باشه نه نماز باطل نمیشه. فرض کنید نصف سوره حمد آدم آهسته خون، بعد یادش اومد بقیه‌اش رو بلند بخونه، حتی واجب نیست برگرده. یا برعکس در نماز ظهر و عصر بلند خون، وسطای سوره حمد یادش اومد بعد، ولی عمدن چرا؟ مگه عمدن آدم میخواد مخالفت بکنه که عمدن؟ بله اگر عمدن به این معنا آهسته بکنه که بیخیال این حکم باشه، خب بله اون موقع نماز شروع داره. لطفاً تأثیر کامل نمازی را در رزق و روزی از زبان معصومین نمازه. من خوب نمیتونم حالا اگر نمیدونم چه کلمه شد خوب نمیتونم بخونم و انشاءالله بعد بفرمایید دادم. خب فکر میکنم وقت ما هم تمامه. انشاءالله فردا شب به عنوان آخرین شب خدمتتون خواهیم بود. بله بله حالا سوال ایشون از اصل حجاب بود، ولی حالا میخواد من بفرمایید از استدعا میکنم و شرمنده میکنم. ببینید پوششی که قرآن فرموده، خب الان مثلا خواهرانی که اینجا تشریف دارن با روسری و مانتو و
گاهی هم بعضی ها مثلا به ندرت دیده میشه چادر دارن. پوشش اون مقدار وجوبش الزاماً چادر نیست. البته میگن چادر حالا اجابه برتر تو ایران، اینجا شاید خب سخت باشه یا اقتضای اون نباشه، ولی اون چی که دستور قرآنه و احکامی هم که در رساله های توضیح المسائل هست، حداقل حجاب همینه که بدن و موی سر پوشیده باشه، گردی صورت و کفین یعنی دوتا دست و تا مچ استثناء میکنن که در شرایط عادی وجوب نداره مگر حالا یه مسائلی باشه، مثلا ضرورتی باشه که پوشیده بشه، وگرنه این مقدار رو استثناء میکنن. گفت قرآن هم میفرماد که ولا یبدین زینتهن، دو دستور به مردها میده خداوند. البته به پیغمبر اکرم میگن شما بهشون این گونه بگو، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم ذلک ازکی لهم ان الله خبیر بما یصنعون. به مردان مؤمن بگو چشمشون رو فرو بیاندازن، دامنشون رو حفظ کنن، این برای طهارت نفس اونها بهتره. خداوند به کاری که میکنن خبیره، یعنی خوب اجرا کنن فرمان. به بانوان مؤمن بگو و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن و یحفظن فروجهن، چشمشون رو فرو بیاندازن، دامنشون رو حفظ کنن. این دوتا دستور مشترکه دیگه. خدا مرد رو آفریده، زن رو آفریده، اون میدونه که حدود رو برای هر کدام چگونه باید بیان کنه. یک دستورالعمل برای خانم ها اضافه میشه و اون اینه که ولا یبدین زینتهن، زینتهای خودشون رو ابداع نکنن، نمایان نکنن، الا ما ظهر منها، مگر یه موقع یه مقداری ناخودآگاه به اصطلاح ظهور پیدا بکنه. زینت رو دو مصداق براش گفتن. یک زینت‌های افزودنی مثل جواهرات و آرایش، دو زینت‌های وجودی یا بگیم برعکس، این یک او دو. موی سر رو گفتن زینته، واقعا هم هست دیگه. اندام رو بعضی زینت دونستن، بنابراین لباسی که میپوشن به گونه ای نباشه که برآمدگی‌های بدن مشخص بشه، ضمناً پوششی باشه. بعد توضیح هم میدن، میگن ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن، خمارهای خودشون رو به گلو، به گریبان بزنن. خمار جمع خمار یعنی سرپوش. پس باید خانم‌های سرپوشی داشته باشن و این سرپوش رو به اینجا بزنن، یا دکمه بزنن یا گره بزنن، سنجاق بزنن. طبیعتاً این مقدار فقط باز میمونه، بقیهش باید پوشیده بشه. طبیعتاً باید یه لباسی باشه که یه مقدار بازتر باشه، گشادتر باشه، چسبان بر بدن نباشه، روی سری هم داشته باشن دیگر. طبیعتاً غیر از صورت بقیه جاها پوشیده میشه. این حد حجابی است که قرآن دستور میده. فتاوای فقها هم نوعاً در همین حد. حالا به خصوص در این جامعه که مثلا اقتضاعات خاص خودش داره، این حجاب‌هایی که خانم‌ها دارن نوعاً آدم می‌بینه که خیلی هاش که نوعاً کفایت میکنه. تا حالا نکته یعنی هست بفرمایید شما. خواهش کنم. بله. خب ولی بذارید برای فردا شب که یه فرصت میشه.
انشاءالله اینو فردا شده، چون الان یه خورده وقتم گذشت، یعنی یه ذریعه کمی هم زمان میبره. بسیار انشاءالله انشاءالله بله خواهش میکنم وقت تمام میشه. بله یه صلوات نوشت کنیم. اللهم صل علی محمد. دو سه تا دعای کوتاه وقت گذشت. انشاءالله شب جمعه و شب رحمت و عنایات و برکات پروردگار متعال است. از درگاه با عظمت او، رحمت او، فیض و برکت او رو بر همه جمع و خانواده ها از درگاه با عظمت او درخواست میکنیم. خدایا قلوب ما رو به نور قرآن و معارف محمد و آل محمد از آنچه هست نورانی تر بفرمایید. دست نورانی و ولای امام زمان رو بر سر ما در دنیا و آخرت برقرار بدار. ما رو با محمد و آل محمد بمیران. احینا حیات محمد و آل محمد. زندگی ما زندگی با پیغمبر اکرم و آل او باشه. و امتنا ممات محمد و آل محمد و احشرنا مع محمد و آل محمد. خدایا هم گرفتاری رو از این جمع حاضر که در غربت هم هستن برطرف بفرما. اسلام و مسلمین رو یاری بفرما. خدایا شیعیان عالم کشور ما همه رو بر کفر جهانی و بر این تکفیری هایی که اونها هم کمتر از اونها نیستن پیروز و موفق بگردان. اللهم قرب ثم عجل فی فرج مولانا صاحب است.